در کتاب الحاوی للفتاوا در فقه و علوم حدیث در جلد دوم، همون روایتی که ما از ابن سیرین آوردیم که در این امت خلیفه‌ای هست که بالاتر از ابوبکر و عمر هستند و ایشون میگه اون کسانی که در زمان غیبت حضرت هستند، پیغمبر فرمود پاداش 50 نفر از صحابه را دارند. یعنی یک منتظر حضرت مهدی ارزش و جایگاهش بالاتر از 50 صحابه از اصحاب پیغمبر. صحیح ابن حبان در جلد دوم حدیث رو به این شکلی مطرح میکنه، میگه ذکر اعطاء الله تعالی فی آخر اجر 50 رجلا یعملون مثل عمله. در آخر الزمان کسانی میان که در رکاب حضرت مهدی و منتظران حضرت هستند، اجر اونها معادل 50 نفر از شما اصحابه، نه یک نفر نه دو نفر، 50 نفر، مثل سلمان، ابوذر، مقداد، یا به قول آقایان آقای ابوبکر، عمر، عثمان و غیره، معادل 50 نفر. برای شما عرض کنم البانی در سلسله الاحادیث صحیحه، شاید آقا میگن آقا این روایت ها گلو است غیره، آقای البانی هم در سلسله الاحادیث صحیحه شون در حدیث 400 و برای شما عرض کنم 94، ایشون هم باز در اینجا میگه آقا اسناده صحیح رجاله کلهم ثقات، تمام این راویانش ثقه هستند. هیثمی در مجمع الزوائد جلد هفتم صفحه 553 باز همین عبارت رو از نبی مکرم صلی الله علیه و آله و سلم مطرح میکنه. بعد راوی میگی که آقا اینی که 50 نفر یعنی یک نفرشون 50 نفر، میگه نه آقا 50 نفر از شما، یا نبی او منهم یا بل منکم. 3 بار 4 بار پیغمبر فرمود پاداش اونها به اندازه 50 نفر از شما اصحاب من، شما اصحاب من، شما اصحاب من. 4 مرتبه حضرت تکرار کرد. یعنی براشون این مقداری خیلی خلاصه سنگین بود این عبارت